محاله که اسم فلسفه رو شنیده باشید یا به فلسفه علاقه داشته باشید اسم فرید نیچه به گوشتون نخورده باشه. فیلسوف بزرگ آلمانی عصر معاصر که به گفته خیلیا شروع دوباره فلسفه بود. نیچه تبری برداشت و به تمامی اعتقادات زد، چه مذهب و دین، چه سیاست و حتی خود فلسفه. نیچه با فداکاری بسیار زیاد شروع کرد به از رو نوشتن تمامی اندیشه ها. خیلی ها باهاش موافق بودن و شیفتش شدن و خیلی ها به خاطر تفکراتش او را همیشه نقد می کنند. این فیلسوف بزرگ حرفهایی زد که حتی در عصر مدرن هم گاهی هضمش سخت و عمیقه، ولی به قول خودش که میگه من صبورم، شاید انسان ها چند صد سال دیگر جرأت خواندن کتاب های من را پیدا کنند، اما امروز قرار دست پا باشیم و کلی درس زندگی یاد بگیریم و به 5 توصیه فوق‌العاده نیچه که برای زندگی بهتر و عوض کردن دیدگاهتون نسبت به زندگی بپردازیم که مطمئنم براتون مفید خواهد بود. پس تا انتهای ویدیو با ما همراه باشید که امروز کلی درس و نکته داریم. به یک ویدیوی جدید از کانال کلام ها خوش اومدید. درس شماره 1: چرایی خود را پیدا کنید. نیچه میگفت کسایی که توی زندگی چرایی داشته باشند از پس هر گونه چگونگی برمیان. از نظر نیچه آزادی یعنی هر موقع که توی آینه به خودت نگاه میکنی افتخار کنی، نه اینکه شرمنده بشی. وقتی دنبال چرایی زندگیت باشی دیگه چگونگیش زیاد مهم نیست. اون موقع برات مهم نیست که چقدر درد همراه خودت داشته باشی. شما اون رو تحمل میکنید چون به یک زندگی واقعی نیاز دارید، زندگی که مطابق ارزش‌های خود درونی شماست. هدف واقعی زندگی شما هم پیدا میشه مگه اول خودتون رو پیدا کنید و بعد از اینکه دلیل زندگیتون رو پیدا کردید بعد از اون میتونید از هر سختی و هر مشکلی که توی زندگیتون وارد میشه درک درستی پیدا بکنید و اون رو تحمل بکنید. برای پیدا کردن چرایی و مسیرتون باید به آینه نگاه کنید و ببینید که آیا از خودتون خجالت میکشید یا به خودتون افتخار میکنید. آیا استعدادهایی که درونتون قرار دادن رو پرورش دادین یا نه هدرشون دادین؟ از خودتون بپرسید که چه کاری رو باید انجام بدم که احساس ارزشمندی بیشتری بکنم؟ چه کاریه که میتونه ساعتها منو مشغول کنه بدون اینکه ذره‌ای منو خسته بکنه؟ این سوالات رو باید هر روز از خودتون بپرسید و بعدش تلاش بکنید تا ورژن مورد علاقه خودتون رو بسازید. مطمئن باشید تلاشتون هدر نمیره و با این دلیل محکمی که دارید از پس هر گونه چگونگی برمیاید. از خودتون بپرسید که چه کاری رو باید انجام بدم تا حس ارزشمندی بیشتری بکنم. درس شماره 2: رنج میتونه شما رو قوی تر بکنه. نیچه یک جمله معروفی داره که میگه چیزی که شما رو نکشه قوی ترتون میکنه. نیچه به انسان ها خیلی اهمیت میداد. نیچه جزو کسایی بود که میگفت انسان ها قدرت ذاتی بسیار فوق العاده ای دارن که اگر اونو درک بکنن به نقطه خیلی بزرگی در زندگی دست پیدا میکنن. اون به ما همیشه توصیه میکنه که مثل ققنوس آماده برخاستن از خاکستر وجودمون باشیم. ما برای اینکه به تکامل برسیم باید خودمون رو به نوعی نابود کنیم و از نو بسازیم. هر اتفاقی هم که توی زندگیمون میفته فرصتی برای یادگیری یه چیز جدیده. مهم نیست که اون اتفاق چقدر تلخ و دردناک، مهم درسیه که ازش یاد میگیریم. به عنوان تمرین میدونم کار سختیه، ولی بیایید سعی کنیم به دردناکترین قسمت‌های زندگیمون که پشت سر گذاشتیم فکر کنیم. شاید خیلی ها دوست داشته باشن که بهش فکر کنن، ولی اگر میتونید یه چند ثانیه بهش فکر کنید توی این شرایط چه اتفاقی براتون میافتاد. خیلی ها از شما عزیزان احتمالاً میگید که اون شرایط من میگفتم دیگه تمومه، من دیگه قراره بمیرم، من قرار نیست که دیگه به زندگی ادامه بدم، ولی شما هنوز زنده اید و اینجایی دارید با من به پادکست نیچه رو گوش میکنید. پس نیچه میدونه که انسان ها چقدر قدرت تحمل بالا و چقدر قدرت درونی زیادی دارن. فقط کافیه که به قدرت درونی خودمون برسیم و درد و رنج رو بپذیریم. هر چیزی توی زندگی بهایی داره. اگر شما بتونید بهاش رو بپردازید و تحملش کنید مطمئن باشید به جاهای خیلی خوب در زندگی خواهید رسید. حالا که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردید خیلی ممنون میشم که برای حمایت از ما و انگیزه ادامه محتواهامون همین الان ویدیو رو لایک کنید و اگر نظری انتقادی داشتید ممنون میشم که کامنت بذارید و نظراتتون رو بگید. همه کامنت ها رو میخونیم و سعی میکنیم هر روز محتواهامون رو بهتر کنیم. مرسی که همیشه همراه ما بودید. بریم ادامه ویدیو. درس شما
شماره 3 از کینه توزی نسبت به دیگران بپرهیزید. به گفته نیچه کینه ورزیدن نشانه یک ذهنیت برده است. کینه ورزی نشانه انسان‌های ضعیفه. کسایی که کینه دوست هستن نمیتونن بر انسان بشن و به اعتقاد نیچه کسایی که کینه ورزی میکنن جز خودشون به هیچ کس نمیتونن لطمه وارد کنن. اونا فقط خودشون رو هر لحظه از ثانیه‌اش در حال نابود کردنن. آدم‌های کینه ورز خودخوری میکنن. آدم‌هایی هستن که جز خودشون به کسی لطمه نمیرسونن و این برای خودشون بسیار سمه. یادم یه بزرگ دیگه فکر کنم کنفوسیوس بود که یه جمله خیلی زیبا داشت که میگفت کینه ورزی یعنی این که تو سم بخوری انتظار داشته باشی که دیگران بمیرن. کسی که کینه ورزی میکنه اول و آخر به خودش لطمه میزنه. اگر انسان ضعیفی هستید ممکنه انتقام نگرفتن خیلی براتون سنگین باشه، ولی واقعیت اینه که دوست من که باید روح خودتون رو با چیزهای مثبت پر کنید. کارهاتون رو به بهترین نحوه ممکن انجام بدید و از تاثیر آدم‌های کوچیک توی زندگیتون نترسید. مشکل ما اینه که خیلی وقتها آدم‌های اشتباهی در زندگی ما هستن. آدم‌های کینه ورز، آدم‌های حسود و آدم‌هایی که باعث میشن ما نسبت به خودمون حس بدی پیدا کنیم. همونطور که دوستانی که اهل کینه ورزی و حسادتن باید از آنها فاصله بگیریم، چرا که در نهایت شخصیت ما و رفتارهای ما به مرور زمان تبدیل به کسایی میشه که باهاشون رفت و اومد داری. سعی کنید توی امور روزانتون از چیزهای بدی که هر روز باهاشون مواجه میشید شکایت نکنید. از احمقها، دولت، کلاهبردارها، بانکدارها، افراد بدخواه شکایت نکنید. در عوض خودتون را بسازید و بعد از اون از جایگاه بالاتری به اونها نگاه خواهید کرد. غر زدن خیلی خوبه، آدمو خالی میکنه، ولی مشکل اینه که چیزی رو حل نمیکنه. فقط مثل الکل و ماده مخدر یک مدت کوتاهی باعث میشه که مشکلات رو فراموش کنید. نه رفیق، نه دوست عزیز، اینجوری مشکل حل نمیشه. باید باهاش روبرو بشیم. درس شماره 4 رو از داشتن یک زندگی کم ریسک بپرهیز. نیچه میگفت بیشتر انسان‌ها افکار خودشون رو منحرف میکنن و از زندگی واقعی آگاه نیستن. به گفته نیچه ما بیش از حد منفعل و بیش از حد واکنشی هستیم. به اندازه کافی با خودمون صادق نیستیم. از نظر نیچه منفعل بودن به معنی غیر فعال بودن نیست، بلکه به معنی داشتن یک زندگی کم ریسکه. شما میتونید ظاهرا یک فرد فعالی باشید، خودتون رو با چیزهای مختلف مشغول کنید، چیزهای سرگرم کننده، چند تا شغل داشته باشید، ولی در اصل تو خالی باشید و بدون هدف حرکت بکنید. متاسفانه چیزی که جامعه امروزی ما رو تهدید میکنه دقیقا همینه. خیلی از افراد به ظاهر خیلی فعالن و سرشون شلوغه، ولی در نهایت به 2 تا از سوال نمیتونن جواب بدن. من دارم چی کار میکنم و قراره به کجا برسم؟ امروزه راهکارهای بسیار زیادی هست که برای سرگرم شدن توشون به راحتی میتونیم خودمون رو توش گم بکنیم. اما به گفته نیچه بدترین کاری که میتونیم در حق خودمون بکنیم اینه که منتظر باشیم تا اتفاقات زندگیمون خود به خود رقم بخورن و توی این مدت خودمون رو با فعالیت‌های بی‌معنی سرگرم بکنیم که در واقع در بلند مدت سودی نداره. اما چی کار میتونیم بکنیم که زندگیمون از اون حالت در بیاد؟ خیلی ساده است. میتونیم کمتر تلویزیون ببینیم و بیشتر کتاب بخونیم. میتونیم کمتر وقتمون رو توی اینترنت بگذرونیم و بیشتر به روابط سالم اجتماعی بپردازیم. میتونیم آدمای سمی اطرافمون رو ترک کنیم و روابطمون رو با اونا کم رنگ‌تر بکنیم و انسان‌های موفق و اهل علم و ادب رو به زندگیمون اضافه کنیم. با این چند حرکت اضافه شما خواهید دید که توی 5 الی 6 ماه زندگیتون دگرگون خواهد شد. راستی دوستان نظرتون درباره 4 موضوع چیه؟ به نظرتون صحبت‌هایی که شد درسته یا نه؟ لطفاً کامنت بدید. بریم ادامه ویدیو. درس 5: در 4 مورد با کسی مشورت نکن. شماره 1: موضوعی که به چهرهای زندگیتون بستگی داره و هدف خودتون از زندگیه، نه هدف کسی دیگه. شماره 2: موضوعی که در اون اگر تصمیم بگیرید خطراتش رو خودمون باید به جون بخریم، نه کسی دیگه. شماره 3: موضوعی که میتونیم با تست کردن و آزمایش کردن کوچیکی به نتیجه گیری درستی ازش برسیم. توی پرانتز این موضوع رو یه توضیح مختصری بدم. خیلی وقتها میشه که میخوایم برای بهتر
بهتر شدن زندگیمون از کسی مشورت بگیریم، در حالی که خودمون میتونیم توی اندازه بسیار کوچیکی یا مدت زمان کمی از اون کار رو تست بکنیم که لطمه‌ای به زندگیمون وارد نشه. تجربه شخصی شما خیلی مهمتر از تجربه شخصی جان. این زندگی برای شماست و شما بهتر میتونید این زندگی رو درک بکنید. شماره 4: در موضوعی که در اون استعداد دارید و قوی هستید دنبال تایید شدن نباشید و با کسی مشورت نکنید، چرا که وقتی توی یک زمینه قوی هستید برید و انجامش بدید. چرا باید منتظر بمونید که کسی بیاد و شما رو هول بده؟ متاسفانه خیلی از آدم‌ها توی این زمینه وقتی مشورت میگیرن فقط دنبال تایید شدن هستن که خیلی وقتها متاسفانه اشتباه مشورت میگیرن و بیشتر ناامید میشن تا اینکه تایید بشن. ما یک ویدیو جدید درباره چرچیل ساختیم که برای حساب بردن یا به قولی اعتماد کردن دیگران باید این ویدیو رو ببینید. و مرسی که تا انتهای ویدیو رو با ما نگاه کردید و ممنون میشم که برای دلگرمی ما لایک و ساب کنید و اگر دوستانی رو میشناسید که به این محتوا نیاز دارن براشون ارسال کنید. خدا نگهدار.